تو خوردی؟ یادت رفته خودت بهم دادی و رفتی. پس چرا حالت خوب نیست؟ چی کار میکنی؟ نمیبینی دارم چی کار میکنم؟ بهش بگو تلاشتو بکن. یالا همین الان همشو بهش بگو و بیا پیشم. یه نفس همشو بگو. هیچی نمیتونه بگه جز گریه. میشه لطفاً چراغا خاموش کنی؟ میخوام بخوابم. آزرا چته تو؟ نمیبینی دارم کار انجام میدم؟ میخوام بخونم. خوابیدم خاموش میکنم. تو بخواب. شب بخیر. گفتی بهش؟ چرا جواب نمیدی؟ امشب باید بهش بگی. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. لطفاً بعداً تماس بگیرید.